سلام، امروز میخوایم با هم دیگه جوجه کباب درست کنیم. جوجه کباب خیلی خوشمزه، دستورش مال علی دوست قدیمی منه. جوجه کباب همونطور که میدونین هر مرد ایرانی برای خودش دستوری داره. دستور اون نفر قبلی و بعدی و دور و بری هم قبول نداره، ولی این دستور خیلی ساده و خوشمزه. مزهش شبیه رستوران استخر ونک توی تهران، خیلی جوجه کباب خوشمزه میشه. حالا علی براتون توضیح میده که چجوری درستش میکنه. سلام. این جوجه کباب برای مزهش یه طوریه که گذر زمان رسیدیم به این و خیلی خوشمزه هستش. چند تا خصوصیت داره، اینه که خیلی ساده هستش و بعدم نکته دیگهش اینه که شما 2-3 ساعت بیشتر نیاز نداریم برای اینکه اینو توی مرینیت بذاریم بمونه و بعدش میتونین سریع کبابش بکنین، به خاطر اینکه اینگریدینت های خیلی زیادی داخلش نداره. خیلی ها دوستش دارن، مزهش یه مزه خوبی میشه و میتونین اینو بعد از 2-3 ساعت آماده بکنین و ببرین کبابش بکنین و از خوردنش لذت ببرید. درست کردنش خیلی ساده است، الان بهتون نشون میدیم. مواد اولیه برای درست کردن این جوجه کباب: مرغ لازم داریم. اگه از جون مرغ با استخوان استفاده کنید بهتره. روغن مایع، زعفرون دم کرده، لیمو، آب لیمو لازم داریم، پیاز و نمک و فلفل. برای اینکه گوشت مرغتون آماده بکنین از رون بدون پوست استفاده میکنین. هر کدوم از این رونا رو باید به 4 قسمت تقسیم بکنین که بهتر پخته بشه. پیاز رو به این روشی که من خورد میکنیم. نکته‌ای که داره، شما هرچی پیاز رو باریکتر خورد بکنین و قبل از این که اضافه بکنین فشارش بدین که در حقیقت آب پیاز در بیاد، به مرینیتتون کمک میکنه و مزه بهتری میده. یه دونه کاسه. اینجا کاری که انجام میدین، ابتدا مرغایی که خورد کردین رو میریزین، زعفرونتون رو میریزین. همیشه سعی کنین اول زعفرون رو بریزین بعد پیاز رو بریزین، برای اینکه شما ترجیحتون اینه که زعفرون به خورد مرغتون بره. نکته بعدی، پیازتون رو اضافه میکنین. پیاز رو سعی میکنین له میکنین و میریزین که آبش در بیاد. شما دستتون تمیزه، امکان داره نمک و فلفل رو بهش اضافه بکنین. ممنونم. فلفل لطفا. روغن رو لطفا اضافه کنید. این یه ورز میدین و آب لیمو رو بهش اضافه میکنید. لیمو رو هم اگه دوست داشته باشین میتونید از لیموی تازه استفاده کنید یا از آب لیموی آماده. بعد از اینکه مواد رو با هم دیگه قاطی میکنین، روی مرینیتتون، روی جوجه کبابتون رو یه سلفون میکشین. برای 2 ساعت تا 3 ساعت میذارین که مرینیت بشه برای کباب توی یخچال. البته من برای مواقعی که برای پیکنیک میخوام ببرمش، اول جوجه ها رو خورد میکنم و میذارم فریز میشه، از فریزر در میارم، بعد مرینیت رو روش میذارم و بعد با خودم میبرم برای پیکنیک که تو اون 4-5 ساعتی که بیرون هست هم یخش باز میشه، هم گوشت مرینیت میشه، آماده میشه برای کباب کردن. خب الان یه چند ساعتی جوجه مونده و قشنگ مرینیت شده. یه همش میزنیم و سیخ. تیکه ها رو به صورت تیکه های مساوی سعی میکنین توی سیخ بزنین بر اساس طول منقلتون. جوجه های یه ذره از هم فاصله داشته باشن که کامل پخته بشن و یه جوری هم بزنین به سیخ حرفه‌ای که موقعی که سیخ رو میچرخونین جوجه‌تون هم ثابت وایسه. برای که به گوجم نمک بزنیم با چاقو یه چند تا شیار کوچیک روش میدیم، بعد نمک رو میزنیم روش که یه ذره توش هم نمک بره خوشمزه تر بشه. خیلی نباید چاقو رو داخلش فرو کنیم وگرنه میفته از سیخ.
یه مقدار جوجه بدون استخون هم اینجا داریم که بعدا توی منقل بهتون نشون میدم. یه ذره پختنش فرق میکنه. نکته اساسی پخت جوجه کباب اینه که شما زغال آماده میکنین، زغال قرمز که شد، جوجه کباب رو میذارین روی زغال، باد نمیزنین برای اینکه گوشت مرغ نیاز به زمان بیشتری برای پختن داره. اگه باد بزنین بیرونش میسوزه، داخلش خام میمونه و جوجه کباب خوبی به شما نمیده. بعضی مواقع من دیدم که بعد از مدتی که اونجا میمونه زغال شروع میکنه در حقیقت گرماشو از دست میده. چیزی که من پیشنهاد میکنم سیخا رو از روی منقل بردارید، یه باد محکم بزنین، آتیشتون دوباره حرارت خوب بگیره، جوجه کبابا رو بذارین روش. این نکته اساسیه. اول گوجه رو میذاریم، گوجه معمولا خیلی طول میکشه، بعدم جوجه ها رو. ما داریم یه منقل بغلش هم آماده میکنیم برای بقیه جوجه ها. همونطور که علی گفت اول اختلاف نظر پیدا شد. علی مدام این سیخا رو میچرخونه که چرا به صورت متقارن پخته بشه. متقارن پخته بشه. من میذارم یه طرفش قشنگ میپزه، بعد یه بار برمیگردونم. راه‌های رسیدن به جوجه کباب خوب به اندازه تعداد آدم هاست. هر کسی یه راه تخصصی خودشو داره. بذار الان آتیشش زیاد شده، جوجه ها رو برمیداریم که شعله‌اش رو خفه کنیم. نباید شعله داشته باشه، خراب. زغال که روش میشینه یعنی تازه آماده پختن کباب. این 4 تا سیخ با استخون گذاشتم، یه دونه بدون استخون، چون میخوایم همزمان با هم آماده بشه. بدون استخونه رو یه ذره دیرتر میذاریم روی زغال. یه نکته دیگه داره که معمولا این 2 تا سیخ‌ها دونای آخر درست پخته نمیشه. من اینا رو میکشم، اینا رو میذارم کامل پخته بشه. خب اگه تیکه‌هاتون بزرگ بود سیخا رو از بغل بذارین که به تمام قسمت‌های جوجه کباب بپزه. یه سنتی هم همه جور کباب داره، جوجه و کوبیده و همه چیز. پای منقل باید حتما امتحانش کنید. خیلی داغه. سنت الان میسوزونه. همون خسرو استخوانه درست میگم؟ خب جوجه کبابمون آماده است. اومدیم با دانیال و روشا و علی آقا امتحان کنیم. علی آقا جونه؟ عالی. واقعا خوشمزه شده. 2 تا عشق توش بوده. دقیقا سیکرت اینگریدینتش که عشق شده این بار دبل بوده که من و تو درستش، یعنی برای بچه همون. خوشمزه بود؟ آره، خب چطور بود؟ عالی بود. خیلی خوشمزه بود. دارم که این کباب رو درست کنین پیش اون کسایی که دوستشون دارین، بخورین، لذت ببرین و به ما هم که خیلی خوش گذشته امروز برای درست کردن این غذا در کنار دوستان. امیدوارم که این غذا رو درست کنید، ازش خوشتون بیاد. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا هفته بعد خداحافظ. خداحافظ. شروع کنیم؟ شروع کنم؟ بله.
جدی هم باش. نمیتونم خب. من اینجا واسم جدی باش. اون تریپ بود. سلام، امروز میخوایم با هم دیگه جوجه کباب خیلی ساده و خوشمزه درست کنیم. علی یکی از دوستان خیلی قدیمی من این رسیپی رو چیکار کرده؟ نه درست اختراع کردم دیگه یه جورایی. از جایی ندارم، یعنی بر اثر گذر زمان بهش رسیدم. تازه رستوران دهورنگ نه چیز این شیرای اتوماتیک اومده بود. بعد رفتم دستشویی دستامو بشورم، بعد روی دیوار یه دونه کاغذ چسبونده بودم بالای مثلا سینک که برای نمیدونم آب و اینا اینجا رو فشار بدین. منم وایسادم جلوی سینک اون کاغذ رو اونجاشو فشار میدادم. خوشبختانه کسی توی دستشویی نبود. حالا نشد اینجا رو فشار بدین. شما چقدر مگه سنتون که یه همچین خاطرهایی راجع به اومدن شیرای اجازه بودم کاغذ رو دیوار فشار میدادم. منتظر بودم آب بیاد. عکس جایی رو کشیده بود. توضیح دادی کجا رو فشار بدن؟ کوچیک شد. اینو برای افراد توی لیلی پیت مناسبه. خونه نرسه پایین. گوشت جوجه کبابمون آماده است. پیازو چه جوری خورد می‌کنیم علی جون؟ به روش هلالی. هلاله یعنی کامل؟ پیازم لطفاً خسرو عزیز به صورت هلالی خورد بکنیم. دوباره بگو. چی نگم؟ پیاز رو به روش هلالی خورد میکنیم. هلالی هم مگه داریم؟ خلالی منظور. نه همون هلالیه که هلال بعدا چیه؟ میشه خلالی. هلال چی؟ اول هلاله که بعدا میشه خلال. یعنی چی هلال نداره پیاز هلالی نداره؟ چرا دیگه شما وقتی اینو نصف پیاز هلالی داری؟ بله. هلال ماه مثلا چقدرش؟ ماه 14. چرا تو میگی پیاز هلالی نداریم؟ استاد چی به شما بهش میگین؟ خلالی. خلالی بگو خلالی. خلالی نمیکنیم، آخه اونقدر ریزش نمیکنیم، هلالی میکنیمش. هلالی؟ الان اصلا من براتون انجام چی بگی؟ بگو پیاز رو به این صورت کنی. اصلا پیازم به این صورت خورد میکنیم. برو بابا. نه دیگه با هم داریم انجام میدیم. من اینجا چماقم وایسادم اینجا. دیگه تا آخرش فقط وایسه دیگه. با یه سلبریتی آدم توی برخورد میکنه. تو کورا ما رو میشناختن اینجا. دیگه فلفل بریز. و هر وقت گفتم بریز. هر وقت گفتم. بریز. مرسی. بچه دیگه تند شد غذا. حالا روغن اینجوری بگین که من بتونم جدا رو تصویر بزنم. اوکی. فلفل، نمک، نه جدا. نمک، فلفل، روغن رو اضافه میکنیم. رو دیگه نداره که دیگه. اوکی؟ سه تاشو باید جدا بگی. گفتم تو سه جای تا. مختلف میذارم. بعد باشه. گفتی رو. نه رو نمیگه. بگم دوباره. نمک، فلفل، روغن رو واسه اینکه این جوجه کباب خیلی خوشمزه رو درست کنیم اول از همه مرغ لازم داری obviously، آب لیمو، سالت، پپر، آب لیمو هم خوب فرش بگیری، پیاز واسه مرینیتش و زعفرون و یه چند تا چیز دیگه که یادم رفت ولی حالا روغن زیتون هم خیلی مهمه. بله بعدش اینا رو مخلوط میکنی توی یک کاسه، مخلوطش میکنی، بعدش میزنی رو سیخ میخوری. اول بعد اینکه بپزی That's it. I don't know